عزیزان گرامی، وقتی که ما و شما این راه را میپیماییم باید قطع خود تعهد بکنیم که این راه سختی داره. پدر مخالف میشه، مادر مخالف میشه، برادر مخالف میشه، قوم مخالف میشه، دوست مخالف میشه. خو ما مخالف الله و رسول الله سبحانه و تعالی نشه. بعضی جوانایی داریم که به خاطر دعوت دین لط خورده، بیاب شده، آبرویش ریخته. ما خودمان شخصا والله آبروی خود به خاطر دین فروختیم. بسیاری وقتا بسیاری مردمای متعصب حتی بسیار کلمات زشت گفتیم، ما را بیاب ما کردن. آخر گفتیم ما خاص پیغمبر خدا کده بیشتر نیستیم. پیغمبر به خاطر از دین سرش ترقید، خونالود شد، در طائف لط خورد، اما ما به اون سویه هم نرسیدیم و آمادی از اوش هم میشه انسان مسلمان. بسیاری از جوانای ما حتی لط خوردن، حتی خانهشان خراب کردن، حتی از قریه کشیدنشان، حتی برادر و پدر و دوست بسیار نزدیکش کتش مقاطعه کردن. اینی هست انسانی که میتونه باز در روز قیامت و رسول الله صلی الله علیه و آله که ای پیغمبر خدا تو شفاعت مرا بگو که من در راه تو رفتم، سر تو هم به خاطر دین ترقید، سر من هم ترقید. تو را از خانه به خاطر دین کشیدن، من هم به خاطر از دین از خانه کشیدن. که تو هم اعضای خانواده دشمنی کردن، که من هم به خاطر توحید اعضای خانواده من دشمنی کردن. الله سبحانه و تعالی عوض اینمی مخالفت به الله قسم پدر از تو مخالفت کرده، اینطوریش سفید تو را در بغل بگیره که یک ساعت الهیت نمیکنه، صرف به این خاطر که تو عقیده صحیح داری و عمل به سنت میکنی. برادر قطعت همدردی نمیکنه، میگه دور کو خود از من. خو اینطور برادرها پیدا شود که برات میگه من خود دیگه توان ندارم، اینی قدر توان دارم، در وقت ضرورت سر من صدا کن، فکرت باشه. الله سبحانه و تعالی تو نصرتی تا میکنه، اینطور قوت بری تو میده که باز بعد از احساس نمیکنی که من تنها باشم. غیر از اطمینان و سکون و آرامشی که در قلبت پیداست او خود جدا موضوع است. اصل زندگی خواهم همین آرامش و سکون است. هر گمان لحظه عمر خود با اطمینان و آرامش بگذرانیم، اینمی زندگی است. الله نصیب ما بکنه. از این خاطر میگن که سیدی های استاد طاهر نشنوین، سیدی های مولوی متوکل میده کنین. چرا؟ خب میفهمه که مولوی متوکل و استاد دایی و علمایی که واقعا گپ میزنن او خود جوان بیدار میسازن که غربا کدام مردم است و غربت از کجا میآید. این گپا را دیگه ادامه میدیم. این گپا را به خاطر ما براتون بیان میکنیم که اکثر دوستای ما بسیار وار خطا میشه. ادنا گپا که در منطقه برش پیدا شود سراسیمه میشه، دست و پاچه میشه که چی کنه والی. گرچه حتی بس اوقات منجر به قتل و به کشتار هم میرسه، لیکن خوشا به حالی کسی که به خاطر زنده کردن سنت رسول الله، نه به خاطر کدام جرم و جنایت نعوذ بالله از دست کسی کشته شد. این گپی نیست، مرگ آمده نیست. ما عقیده به این داریم که الله مرگ ما را نوشته کرده. سکند این طرف و اون طرف شده میتونه؟ نمیتونه. ولی خوشا به حال اون مرگی که به خاطر دینی کی باشه؟ الله سبحانه و تعالی باشه. این بسیار پر افتخار است. خوشا به اون حالت مصیبت و تکلیفی که به خاطر چی باشه؟ دین الله سبحانه و تعالی باشه. در زندگی انسان هیچ کسی به محنت و به مصیبت و به تکلیف نیست، لیکن قربانی اون مصیبت که به خاطر دین برات آمده باشه، قربانی اون محنت که به خاطر دین بری تو میرسه. این محنت ها و این مصیبت ها این بسیار مقام داره، بسیار ارزش داره. خو اینجا معلوم نمیشه این ارزش در جهان دیگه معلوم میشه، اونجا که ما روبرو میشیم با الله سبحانه و تعالی، روبرو میشیم. زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از صفاتش برای ما بیان میشه، اونجا باز معلوم میشه که ما در کدام مسیر هستیم و چه قسم روان هستیم. الله ثبات و پایداری نصیب ما بکنه. توفیق الله برای ما بده که واقعا نمونه عملی سلف شویم، نمونه لفظی زبانی نه، نمونه عملی سلف بگردیم در زنده کردن سنتایی که رسول الله صلی الله علیه و سلم. متوجه خود باشیم، متوجه حرکات خود باشیم، اعمال خود باشیم، ما حول خودی ما ارزیابی کنیم که کسی انگشت انتقاد برای ما گرفته نتونه. اون وقت باز ما نمونه سلف میشیم. الله ما و شما را نمونه بگردان.